سلام. اگه امشب خوابت نمیبره این داستان رو امتحان کن. گاهی فقط یه صدای آروم کافیه تا ذهنت آروم بگیره و به خواب عمیقی فرو بری. روزگاری پیرمردی بود به اسم همه جا چشم، چون که واقعا همه جای بدنش چشم داشت. یعنی پشت سرش چشم داشت، بالای سرش چشم داشت، روی آرنج و زانوها چشم داشت، حتی کف هر کدوم از پاهاشم چشم داشت. همه جا چشم پیر میخندید و میگفت هیچ کسی نمیتونه به من کلک بزنه. درست هم میگفت، چون که هر کدوم از چشماش چیزای جور و جوری رو میدیدن. مثلا چشمای پشت سرش میتونست چیزایی رو ببینه که دیروز اتفاق افتاده بود. چشمای بالا سرش چیزایی رو میدید که اون دورا اتفاق میافتاد. چشمای روی آرنج اشتباهی آدم‌ها رو میدید و چشمای روی زانوش میتونست امید و آرزوهای آدم‌ها رو ببینه. چشمای روی پاشنه‌های پاش میتونست چیزایی رو ببینه که هیچ وقت اتفاق نمیافتاد. تنها چیزی که برای این آقا همه جا چشم پوشتر بود یه صندوقچه طلا بود که زیر کفگوش اتاق خوابش پنهان کرده بود. هر شب بعد از اینکه همه پنجره ها رو میبست و پرده ها رو میکشید، صندوقچه طلاش رو در می آورد و تله هاشو میشمرد، فقط برای اینکه خیالش راحت بشه که همه تله ها سر جاشون هستن. همانجور که سکه های طلا رو میشمرد، چشمای بالا سرش دور و بر رو نگاه میکرد که مطمئن بشه هیچ کس دزدکی نگاش نمیکنه و چشمای پشت سرش هم خاطر جمعش میکرد که سکه ها همون سکه های دیروزن. هر هفته این صندوقچه طلا پرتر و پرتر میشد، چون که هر بار که همه جا چشم به بازار میرفت، چشمای روی آرنجش اشتباههای بقیه رو میدید. مثلا اگر کسی داشت گوسفندی رو که 3 پوند میارزید 1 پوند میفروخت، همه جا چشم آن رو روی هوا میزد، معطلش نمیکرد، سری میخرید و مثل هلو به قیمت درست و زیادتر آبش میکرد. خوب معلومه که همه جا چشم پیر هیچ وقت به کسی نمیگفت که داره اشتباه میکنه یا داره سرمایه‌شو به باد میده. بله، او سرش گرمتر از این حرفا بود. همه فکر و ذکرش این بود که سکه های طلای توی صندوقچه‌شو هر روز بیشتر و بیشتر کنه. یه روز همه جا چشم توی خونش نشسته بود و مثل همیشه داشت سکه های طلاشو میشمرد که ناگهان تقهی به در خونه خورد. با تعجب فریاد زد دوست. بعد فکر کرد نه، صبر کن ببینم، دوست که در نمیزنه، از دودکش میاد. برای همین با دقت صندوقچه طلاشو کنار گذاشت و پاشد رفت در رو باز کرد. فقط لای در رو باز کرد. روی پله های بیرون خونه دختری لاغر ایستاده بود که رو به همه جا چشم کرد و گفت من گرسنه‌ام و جایی هم ندارم زندگی کنم. میشه برای شما کار کنم که یه تکه نان و کره به من بدین بخورم؟ همه جا چشم با عجله فریاد زد نان و کره؟ فکر کردی من از پول ساخته شدم؟ دختر گفت من میتونم خانه شما رو تمیز کنم و براتون هیزم بشکنم. همه جا چشم گفت گوش کن، چشمای روی زانوهای من میتونن ببینن که تو چه آرزویی داری. آرزو داری که پولدار بشی و یه روز توی یه همچین خونه‌ای زندگی کنی. پس ممکنه وقتی که من خوابم بیای و گلوی من رو ببری. پس برو دنبال کارت دختر. دختر فقیر گفت وای نه، من هیچ وقت چنین کاری نمی کنم. خب همه جا چشم زیرکی یه لنگ کفشش رو در آورد و با چشم کف پاش به دختر نگاه کرد. این چیزهایی رو میدید که هیچ وقت اتفاق نمی افتاد. اون وقت دید که این دختر هیچ وقت کاری نمیکنه که آسیبی به کسی برسه. گفت خیلی خوب،
آره، من یکم هیزم لازم دارم. دخترک خوشحال شد. رفت و با خوشحالی براش کمی هیزم شکست. همه جا چشم یه تیکه نون بدون کره بهش داد و گذاشت که دختر از اون شب در انبار هیزمش استراحت کنه. روز بعد همه جا چشم پیر وقتی که از خواب بیدار شد دید که خونش تمیز و مرتب شده و صبحونه‌ای هم که شامل لوبیا و کالباس بود برای اون سر میز آماده کرده بود. چون که دختر که اسمش می بود از چند ساعت قبل بیدار شده بود و حسابی سرگرم کار شده بود. همه جا چشمم یه تیکه نون خوش به اون داد و گفت میتونی یه روز دیگه هم اینجا پیش من بمونی و کمکم کنی؟ به این ترتیب تا چندین سال همونجا موند و برا همه چشم پیر کار میکرد. اونم در عوض گذاشته بود که دختر توی انبار هیزمش بمونه و هر روز صبح یه تیکه نان یا هر شب یه کاسه سوپ بخوره. همه جا چشم پیر نیشش باز میشد و به خودش میگفت هه هه هه، او برام هیچ خرجی نداره و به اندازه 6 تا مرد برام کار میکنه. عجب معامله پرسودی کردم ها. ولی یه روز غریبه‌ای که با اسب داشت از کنار اون رودخونه رد میشد چشمش به می افتاد که داشت یه بوته کلم رو از خاک در می آورد. هنوز همون لباسای پاره پوره‌ای که روز اول تنش بود. چون که هیچ وقت به فکر همه جا چشم پیر نرسیده بود که ممکنه لباسم لازم داشته باشه. از اون همه کار سخت حسابی خسته و کوفته بود. ولی همینجوری هم اونقدر زیبا بود که مرد جوان بلافاصله یک دل نه 100 دل عاشق اون شد. طولی نکشید که هم عاشق اون جوان شد. مرد جوان رفت پیش همه جا چشم پیر و بهش گفت میخواد که با ازدواج کنه. همه جا چشم پیر بلافاصله با چشمایش که دید این جوان آدم پولداریه فکر کرد هه هه هه، من میتونم توی این ماجرا پول خیلی خوبی به جیب بزنم. ولی قیافه قصه داری گرفت و گفت نه، تو نمیتونی این رو از من بگیری. او صبح به صبح برای من صبحونه میپزه و آماده میکنه. من از فردا صبح چی کار کنم؟ مرد جوون گفت بسیار خوب، بیا اینو بگیر و یک انگشتر یاقوت به همه جا چشم پیر داد. گفت با این میتونی بهترین آشپز دنیا رو استخدام کنی که هر روز برات صبحونه بپزه. ولی همه جا چشم پیر یواشکی با چشمای پشت سرش به اون جوون نگاه کرد. همون چشمایی که میتونستن ببینن دیروز چه اتفاقی افتاده و دید که این مرد جوون همین دیروز یه پالتو پوست علا خریده. به خاطر همین همه جا چشم پیر قیافش رو کج و کله کرد و خیلی ناراحت خودشو نشون داد. گفت ای آقای جوان، شما که واقعا نمیخواهی میرو از من جدا کنی و بگیری. شما که نمیدونی اون هر روز برا من هیزم میشکنه و آتش شومینه منو رو به راه میکنه و من گرم میشم. اگه میخوای اونو از من بگیری من یه کت پوست اعلا لازم دارم که باید گرمم کنه. جوون رفت و کت پوست اعلا رو که در واقع برا پدرش خریده بود به همه جا چشم پیر داد. رو به همه جا چشم پیر کرد و گفت بیا، حالا میتونم دیگه با ازدواج کنم؟ ولی این بار همه جا چشم با چشمای بالا سرش نگاه کرد. چشمایی که چیزایی رو میدیدن که در اون دور و بر اتفاق میافتاد. پدر این جوان رو دید که در قصری با شکوه در ناز و نعمت و ثروت زندگی میکرد و منتظر برگشتن پسرش نشسته بود. همه جا چشم پیر دستمالش رو در آورد و ادای گریه کردن در آورد. گفت اوه ای جوان خوب، شما نمیتونین میرو از من بگیرین.
او خیلی سخت کار میکنه و خونه من همیشه تمیز و مرتب نگه میداره. اصلا اون به اندازه طلا برا من قیمت داره. هم وزن طلا میارزه. مرد جوان سوار اسبش شد. رفت و بعد از مدتی با صندوقی پر از طلا که هم وزن دختر بود برگشت. رو به همه جا چشم پیر کرد و گفت بیا، حالا من میرو میخوام و با خودم میبرم تا باهاش ازدواج کنم. ولی همه جا چشم پیر هنوز کارش با اون جوون تموم نشده بود. به خودش گفت من هنوز نمیتونم یه سود حسابی دیگه از این معامله بگیرم. باید یه سود دیگه بگیرم. اینو گفت و با چشمای روزانوش نگاهی به مرد جوون کرد. چشمای روزانویی که نشون میداد آرزوی های آدما چقدر و چیه. اونجا بود که دید این جوان آرزو داره که یه روز شاه بشه. چون که راستش رو بخواهید اون جوان شاهزاده بود. همه جا چشم پیر شروع کرد به سر و سینه خودش چنگ زدن و ناله کنان گفت آه، وای، ای آقای خوب و مهربون، واقعا فرزند من رو از من میگیرین شما؟ اون این همه سال مثل دخترم بوده. اصلا تا نصف این سرزمین رو به من ندین من ازش نمیتونم جدا بشم. شاهزاده گفت بسیار خوب. بعد بلافاصله برگه‌ای در آورد و روی برگه نوشت که نصف این سرزمین ملک این پیرمرده و بعدم اون رو امضا کرد و به همه چشم پیر سپرد. بعد میرو بلند کرد و سوار اسب کرد و با هم دور شدند تا در ضیافتی با شکوه و شاد در قصد پدرش با هم ازدواج کنند. همون جور که اونا دور می شدن همه جا چشم پیر از خوشحالی دستاش رو به هم می مالید. پیش خودش می گفت عجب معامله ای. این همه سال از این دختر لاغر مردنی کار کشیدم، بعدشم به قیمت این همه طلا و جواهر و کتپوست و نصف سرزمین فروختمش. بی برو برگرد از من زرنگتر اصلا روی زمین کسی پیدا نمیشه. ولی اینجا بود که با چشمای آرنجش به خودش نگاه کرد. چشمایی که اشتباهی آدما رو میدید. با وحشت دید که خودش مرتکب اشتباه بزرگی شده. ولی هرچی فکر کرد نفهمید اون اشتباه چه اشتباهیه. همونطور که تنهایی صبحانش رو درست میکرد و تنهایی کنار آتش مینشست هی فکر کرد تا کم کم فهمید که اشتباهش چی بوده. چون دید که آرزوی شنیدن صدای میرو داره که توی باغ براش آواز بخونه و آرزوی دیدن صورتش رو داره که اون طرف اتاق بنشینه. بعد چیزی نگذشت که دید حاضر همه چیزش رو بده تا فقط یکی از اون لبخندهای قشنگش رو بهش بزنه. ولی وقتی با چشمای کف پاش به خودش نگاه کرد، همون چشمایی که چیزایی رو میدید که هیچ وقت اتفاق نمیافتاد، تازه فهمید که دیگه هیچ وقت به او لبخند نخواهد زد. اینجا بود که همه جا چشم پیر اشکای واقعی ریخت. چون ناگهان فهمید که وقتی میرو داد بره تنها چیزی رو از دست داد که واقعا دوست داشت و عاشقش بود. به خودش بد و بیراه میگفت. به خودش کلی بد و بیراه گفت که در تمام مدتی که با اون زندگی میکرده فقط با اون تند حرف زده و بد اخلاقی کرده و به اون کارهای سختی سپرده. هیچ کاری هم نکرده بود که در زندگی کمی مفید باشه. اون وقت همه جا چشم پیر واضح‌تر از همه چیزهایی که در عمرش دیده بود دید با اینکه همه جاش چشم داشته ولی خیلی خیلی کورکورانه میرو از دست داد و حالا تا آخر عمر باید افسوس بخوره. دوستان عزیز،
این داستانمون خیلی کوتاه بود. به خاطر همین ترجیح دادم یه داستان کوتاه دیگه در ادامهش براتون تعریف کنم. توبی قلقلک میداد. قلقلک حسابی. میتونست همه رو قلقلک بده و حتی قلقلکی ترین آدم ها رو هم میتونست قلقلک بده و بخندونه. از قضا حضرت اجل خزانه‌دار سلطنتی سرزمین دقیقاً از همین جور آدما بود. به شدت غیر قلقلکی. یعنی راستش رو بخوایی 20 ساله میشد که نخندیده بود. شاه بهش گفت ای بابا، آدم وقتی تو رو میبینه دلش میگیره، چرا بعضی وقتا نمیخندی؟ حضرت اجل خزانه‌دار سلطنتی سرزمین بود. میگفت بنده هر زمانی که لازم باشه میخندم. لبخندش رو به شاه نشون داد. شاه گفت اگر این خنده است پس منم یک در باز کن برای آدم‌های چپ دستم. بهش مطلق گفت یه جورایی. خزانه‌دار سلطنتی گفت چی فرمودین؟ متوجه منظورتون نشدم. شاه گفت لبخند که مثل طلا نیست، نه تمام میشه نه کم میاد. خزانه‌دار سلطنتی جواب داد اعلی حضرت، من در هیچ چیزی ولخرجی نمی کنم. بعد رفت که کارهای روزانه رو سر و سامون بده. در همین لحظه که خزانه‌دار سلطنتی داشت با شاه صحبت میکرد، مادر توبی قلقلکی داشت حرف خیلی متفاوتی به پسرش میزد. مادرش میگفت توبی پسرم، تو همونقدر که هر پسری برا مادرش عزیزه برا من عزیزی. اگر عشق میتونست تو رو چاق کنه تو توپلترین پسر این سرزمین بودی. ولی به خودت نگاه کن، تو فقط پوست و استخونی. منم پول کافی ندارم که غذا تهیه کنم. حتی پول کرایه خونه رو هم ندارم. الانم باید کرایه خونه رو تهیه کنم، وگرنه فردا صبح ما رو میاندازن از خونه بیرون. توبی قلقلکی گفت مادر جون نگران نباش، من میرم کمی پول به دست میارم. مادرش گفت چطوری میخوای این کار رو بکنی؟ تو کوچیک و ضعیفی، نمیتونی کار کنی. تنها کاری که میتونی بکنی اینه که مردم رو قلقلک بدی و بخندونی. توبی گفت خب دیگه میخندونمشون، اون وقت شاید اونا هم به من کار بدن. اینو گفت و به سمت شهر را افتاد. اول رفت سراغ آجرپز و پشت گوش راستش رو قلقلک داد. آجرپز زد زیر خنده. حالا نخند کی بخند. راستش اینقدر خندید که آجراش از دستش افتاد زمین. وقتی خندش بند اومد رو کرد به توبی قلقلکی و گفت ببین چی کار کردی؟ آجرام شکست، برو از اینجا دنبال کاره. توبی رفت پیش چکمه دوز و پشت گوش چپ اونم قلقلک داد. چکمه دوزم چکشو میخواش و انداخت زمین و زد زیر خنده تا 40 دقیقه خندش بند نمیومد. ولی وقتی که خندش بند اومد سر توبی قلقلکی فریاد زد نگاه کن، نگاه کن چی کار کردی؟ توبی هم رفت دوباره پیش زنگساز و پس گردنش رو قلقلک داد. زنگساز زد زیر خنده و از دور خنده زنگی رو که داشت قالب گیری میکرد انداخت زمین. وقتی که این اتفاق افتاد با اینکه هنوز داشت از خنده ریسته میرفت دنبال توبی کرده از کار بیرون انداختش. بالاخره توبی خودش رو به آشپزخونه قصر پادشاه رسوند. آشپز رو دید که داشت گوش خورد میکرد. توبی فکر کرد بهتره که قلقلکش ندم. برای همین گفت خواهش میکنم اجازه بدین من اینجا کار کنم. باید کمی پول در بیارم، وگرنه من و مادرم رو از خونه میندازن بیرون. آشپز گفت کار کردن توی آشپزخونه پادشاه کار سختیه. تو هم که پوست و استخونی، یه روز هم اینجا دووم نمیاری. به گوش خورد کردن ادامه داد و دیگه چیزی نگفت. توبی چشمش به تخم مرغایی افتاد که پیش خدمت‌های پادشاه داشتن برای صبحونه پادشاه میپختن. بعد نونی رو دید که داشتن روی اون کره میمالیدن.
وقتی یادش افتاد که از آخرین غذایی که خورده 2 روز گذشته دهنش حسابی آب افتاد. خواست از اونجا بره ولی نمیتونست نگاهش رو از روی اون همه خوراکی برداره. توبی یهو دستی روی شونه‌اش احساس کرد. سرش رو بلند کرد. یه زنی اونجا دید که پیشخدمت قصد بود. زن پیشخدمت گفت خدای من، تو رنگت مثل ترپ سفید پریده، از لاغری شکل یه تیکه نون بربری خوش شده ای. قبل از اینکه جایی بری بهتره بیایی چیزی بخوری پسر جون. بعد توبی رو برد روی میز آشپزخونه نشوند و براش یه بشقاب فرنی با نون و کمی مربای توت فرنگی برد. از غذا مکان مورد علاقه شاهزاده خانم در تمام قصر همون آشپزخونه بود. اون هر روز صبح به اونجا می اومد و ساعتی رو با زن پیش خدمت میگذرون. برای همین وقتی اون روز صبح به اونجا اومد توبی قلقلکی رو دید که داشت ته بشقاب فرنیش رو لیس میزد. شاهزاده خانم وقتی داستان زندگی توبی رو شنید گفت باید یه جوری پول در بیاری. کاری هست که خوب بلد باشی؟ توبی با غصه سرش رو تکون داد و گفت من فقط یه کار خوب بلدم. اونم کاریه که من رو به درد سر میاندازه. شاهزاده خانم گفت جمع و تفریق که بلدی مگه نه؟ شاید پدر من بتونه کاری تو خزانه‌داری قصر برات فراهم کنه. بعد معلوم شد که اون ریاضیش خوبه. در جمع و تفریقم حسابی وارده. برای همین وقتی که حضرت عجل خزانه‌دار سلطنتی بازنشسته شد توبی به جای اون نشست. هرچند که اون زمان دیگه لازم نبود کار کنه چون با شاهزاده خانم ازدواج کرده بود. حالا بعضی وقتا شاهزاده خانم دوست داره توبی اونو قلقلک بده.